سلام به خوش خوراکای خوش سلیقه. خوش اومدید به یه قسمت خوشمزه دیگه از کانال من. امروز قراره ببرمتون به دل شیراز، شهر عشق و عطر و بهار نارنج، و یه غذای محشر درست کنیم که هم اصالت داره و هم عطر و طعمش دیوونتون میکنه. آماده اید بریم سراغ کلم پلوی شیرازی؟ پس پیشبندو ببندیم که قراره حسابی خوش طعمش بکنیم. خب دوستای عزیزم، تو مرحله اول گوش قرقلیا رو درست کنم. برای درست کردن گوش قرقلی احتیاج به یه دونه پیاز درشت یا 2 تا پیاز متوسط داریم که من الان پیازا رو رنده ریز کردم و آماده است. الان پیاز رو به گوشتم اضافه میکنم. ادویه های گوش قرقلیمون نمک و فلفل و زردچوبه است. ادویه دیگه احتیاج نداره. و یکی از چیزای مهم که باید بهش اضافه کنی آرد نخودچی که ما 2 قاشق بهش آرد نخودچی اضافه میکنیم. باید این گوشت رو با این موادی که داخلش هست خوب هم بزنیم. خب همونطور که خیلیاتون میدونید برای درست کردن گوش قرقلیامون هم باید انقدر گوشت رو ما ورز بدیم تا شروع کنه به روغن پس دادن. گوشتمون آماده است، میذارم کنار یه نیم ساعتی استراحت کنه تا تمام مواد به خورده هم بره. خب الان من دستامو شستم و میخوام گوش قرقلیا رو آماده کنم. اندازه گوش قرقلیام بهتر اندازه یه فندق کوچیک باشه، خیلی درشت نباشه. ببینید من دستکش دستم نذاشتم چون واقعا سخته با دستکش این گوش قرقلیا رو درست کردن. دستامو شستم و الان اینا رو میخوام درست کنم. رسیدیم به سرخ کردن گوش قرقلیامون. من یه مقدار روغن داخل مایتابه ریختم و میخوام گوشتامون رو سرخ کنم. آماده است. من گوش قرقلیا رو برمیدارم. خب الان میریم سراغ درست کردن کلمامون. از اونجایی که کلم پلوی شیرازی اصیل با این کلم سنگیا یا همین کلم قمریا درست میشه، ما هم قراره امروز با این کلم قمریا کلم پلو شیرازیمون رو درست کنیم. خب تو مرحله اول باید این کلم رو پوست بگیریم. البته شما میتونید از کلم پیچ هم استفاده کنید، ولی با این کلم خیلی خوشمزه میشه و دیگه اصیل ترین کلم پلو با همین کلم قمریا درست میشه. میدونستید که شما این کلم قمریا ویتامین C داره و کلی هم فیبر داره؟ هر چقدر کلم‌ها رو خلالی و ریز خورد کنیم خیلی خوشمزه تر، خوش طعم تر میشه. باید به این شکل باشه. همونطور که بهتون گفتم اینجا توی اروپا اکثرا این کلم قمریا رو تنوری میکنن و کنار غذاشون یا تو سالاد ازشون استفاده میکنن. گفتم خیلی فواید خوبی داره، کلی فیبر و ویتامین C هم که داره. خب من کلمامون رو برش زدم. ببینید دقیقا به این اندازه برش زدم و خلالی کردم. آماده است. بریم به مرحله بعدی. خب اینجا کلم‌ها رو همراه یه مقدار زردچوبه خوب سرخشون میکنیم. خب همونطور که دارید میبینید کلمامون رنگش طلایی شده و نرم شده. توی این مرحله من بهش نمک اضافه میکنم و همینطور یک کوچولو خیلی کم بهش آب لیموی تازه اضافه میکنم.
یه همه دیگه میزنیم و الان چاشنی اصلیش که آب قوره هستم بهش اضافه میکنیم. این آب قوره دیگه کارشو تموم میکنه، حسابی خوشمزه میشه. خب الان که آب قورش هم ریختم اجازه میدم یه چند دقیقه دیگه تفت بخوره. الان گوش قلقلیامون رو به کلمایی که سرخ کرده بودیم اضافه میکنیم، خوب مخلوط میکنیم. موادی که آماده کردیم و میذاریم کنار، میریم سراغ برنجمون. من برنجی که از 2 ساعت جلوتر با آب و نمک گذاشتم خیس خورده، یه قاشق داخلش روغن ریختم و میخوام یکم بهش زردچوبه اضافه کنم. یه کوچولو بهش زردچوبه میریزیم. این برنج رنگش یکم اینجوری زرد بشه خیلی بهتر و خوشگل‌تر دیده میشه. خب زیاد همش نمیزنیم و اجازه میدیم تا یه مقدار دیگه بپزه، چون هنوز آماده نیست و باید یکم دیگه بمونه. خب رسیدیم به مرحله آخر و دم گذاشتن کلم پلو شیرازیمون. خب من برای تهدیگش از نون لواش استفاده کردم. البته بگم که من قابلمه‌مو عوض کردم، تو قابلمه بزرگتر گذاشتم برای اینکه میخوام هم تهدیگ خوشمزه بیشتری داشته باشم و اینکه مواد وقتی بهش اضافه میکنیم خب جای بیشتری احتیاج داره. خب الان راجع به سبزی‌های کلم پلو بهتون بگم که شما میتونید اگه دارید از سبزی تازه استفاده کنید، یا اگه مثل من ندارید میتونید سبزی خوش جایگزینش کنید. سبزی کلم پلو تلخون و شوید و ریحون و یه مقدار کم هم جعفریه. خیلی هم بهش تره اضافه میکنن، اما من امروز اینجا میخوام این 4 تا سبزی رو بهش اضافه کنم. حتما درصد تلخون و شویدش باید به نسبت جعفری و ریحونش بیشتر باشه. یه هم میزنیم. از این گوش قلقلی و کلمی که داریم وسط برنجمون میریزیم. حالی بعدش هم بازم به همین شکل یه مقدار برنج میریزیم. همینطور سبزی. وای عطرش عالیه، یعنی از همین الان که هنوز برنج دم نیومده این سبزیجات انقدر خوش عطر هستن که اصلا به نظر من احتیاج به هیچ ادویه دیگه ای نداره. این پلو همین سبزیجات و گوشت و کلم کافیه. خب الان مثل همیشه که من داخلش یه دونه حفره درست میکنم، یه چند تا حفره داخلش درست میکنم و میذارم حدوداً 45 دقیقه تا دم بیاد. وقتی که آماده شد برمیگردم. و اما پیشنهاد من به شما برای سرو این غذا هیچی به اندازه یه سالاد شیرازی خوشمزه کنار این کلم پلوی شیرازی نمیچسبه. من الان میخوام یه سالاد شیرازی درست کنم، اونم با طعم آبغوره. اصلا ترکیب این دوتا کنار هم فوق العاده است. البته که هیچ وقت نمیتونیم مثل خود شیرازی‌ها که اینقدر ریز و با دقت این سالاد رو درست میکنن. یه چیز خیلی جالبی هم که میخوام بهتون بگم راجع به کلم پلوی شیرازی اینه که اونطور که من شنیدم این کلم پلوی شیرازی یه زمانی غذای اشرافیا بود، چون ترکیب گوشت، برنج و سبزیجات یک ترکیب لاکچری محسوب میشد. بعدها دیگه تو هر خونه‌ای تو شیراز این غذا رو درست میکردن. تازه یه نکته بامزه‌ای هم که هست، اونطور که من شنیدم شیرازی ها این غذا رو با قاشق نمیخوردن، با دست لقمه میگرفتن و نظرشون این بود که وقتی با دست میخورن بیشتر بهشون مزه میده و میچسبه.
حالا شما برای من حتما بنویسید تا حالا کلم پلو خوردید یا اصلا کلم پلو رو چجوری خوردید. حتما توی کامنت ها برای من بنویسید و همینطور دوستای شیرازی، خانمای کدبانو، شما که این غذا رو درست میکنید برام حتما تو کامنت ها بنویسید که نظرتون راجع به این غذایی که من درست کردم چی بود. باب میلتون بود یا نه؟ برنجمون آماده است. بعد از 45 دقیقه خوب دم کشیده و من میخوام داخل این ظرف بریزم. توی این مرحله شما میتونید اگه دوست دارید داخلش یه مقدار روغن حیوانی یا کره اضافه کنید. خب الان من برنج رو میکشم و بهتون نشون میدم. نگم از عطر و طعمش باورتون نمیشه، انقدر بوی خوب داخل خونه پر شده. اینم از کلم پلوی شیرازی خوش رنگ و لعابمون. عطر و بوش که محشره. نه اجازه بدید من یه لقمه ازش بخورم. طعمش عالیه. پیشنهاد میکنم حتما این کلم پلو رو درست کنید و از خوردنش کنار عزیزاتون لذت ببرید. اگه این ویدیو براتون مفید بود یادتون نره ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید و اون زنگوله پایین رو بزنید چون کلی غذاهای خوشمزه دیگه تو راهه. مرسی که تا آخر این ویدیو همراه هم بودید. تا یه ویدیوی دیگه با عشق آشپزی کنید، خوشمزه زندگی کنید.